الو بابا، من حالم. نه بابا، اونا آدمای خوبی نبودن، اونا طماع بودن، فقط پول میخواستن. در موردم حرفای خوبی نزدن، بعد دعوا شد. اونا میخواستن که برو اونور ببینم. برو اونور. زنمون. تو داری به حرفای کی گوش میدی نفیس؟ تو نمیدونی این دخترت با چه مهارتی دروغ میگه؟ ساکت شو. دخترت سر سفره عقد نگفت. نه زنمو. هر دوتا عموش آبرو براشون نمونده. مامان بزرگش کارش به بیمارستان کشیده شده. اینطوری نگیر. ببین دیگه از این به بعد با همون تماس نگیر نفیس، وگرنه هممون زهر میخوریم و خودمونو میکشیم. به ما دیگه ربطی نداره. مامان بزرگ میدونه و نوش. خدا نگهدار.